درود بی پایان من به شما رهروان عشق و آگاهی. در ویدیوی امروز ما به مفاهیم چاکراها میپردازیم. از طریق کار با چاکراها شما می توانید بیشتر با خود آشنا شوید و جوانب بسیاری از خود را کشف کنید. در این ویدیو میفهمید که چاکراها دقیقاً چه هستند، کدام یک از چاکراهای شما ممکن است بسته باشد و چگونه می توانید این بستگی را برطرف کنید. مبحث چاکرا خیلی وسیع‌تر از آن است که در یک یا حتی دو ویدیو جای بگیرد. ولی من سعی کردم که مهمترین نکته ها را به صورت نسبتاً خلاصه در این مطلب جای دهم. ولی در هر حال این ویدیو دو بخشی خواهد بود که در این ویدیو به 3 چاکرای اول یا پایین میپردازیم. پس اگر موافق هستید پیش از شروع راحت و آسوده در گوشه دنجی بنشینید یا شاید هم بخواهید لیوانی چای بنوشید یا چیزی بخورید تا راحت‌تر دل به مطالب مهم این ویدیو بدهید. چرا که من باور دارم که این ویدیو میتواند با دانشی که در آن است به شما کمک بسیاری کند اگر شما هنگام شنیدن آن حس راحتی داشته باشید. اصولاً چاکرا چیست؟ کلمه چاکرا از زبان سانسکریت باستانی گرفته شده و به معنای چرخ یا گرداب یا دایره است. چاکراها به عنوان چرخه‌های انرژی ظریفی شناخته می‌شوند که در داخل و بیرون از بدن وجود دارند، به طوری که چندین سانتیمتر از بدن هم بیرون می‌زنند. البته آنها غیر قابل مشاهده هستند. این چرخ‌ها یا گرداب‌های انرژی ظریف معنوی دائما با حرکات مخروطی یا قیفی شکلی در موج و حرکت هستند. از طریق آنها و این حرکت چرخشی دائمی آنها انرژی های اطراف ما به داخل بدن کشیده می شوند و به عبارت دیگر ما از طریق چاکراها به طور مداوم انرژی زندگی یا پرانا را به درون خود می کشیم. پس چاکراهای ما این انرژی زندگی را جذب و در اختیار بدن ما قرار می دهند. به همین دلیل چاکراها به عنوان یک تبدیل کننده یا مدیوم، یک ایستگاه دریافت و پخش انواع مختلف انرژی کار می کنند و پس از آن این انرژی در چاکراهای ما طوری تبدیل می شود که بدن ما بتواند از آن استفاده کند و یا بر اساس نیاز خود آن را باز هم تغییر شکل بدهد. ما 7 چاکرای اصلی داریم که در امتداد ستون فقرات ما قرار دارند. هر چاکرا مسئولیت تأمین انرژی فقط یک منطقه خاص از بدن ما را به عهده دارد. ولی اگرچه هر چاکرا مستقل عمل می کند، ولی از طریق یک کانال انرژی میانی با دیگر چاکراها در ارتباط است و از طریق همین کانال انرژی نیروی کندالینی نیز بالا می رود. نیروی کندالینی به عنوان نیروی مارپیچی در انسان شناخته می شود که طبق آیین تانتریسم این نیرو همانند ماری خفته در پایین ستون فقرات در جایی که چاکرای ریشه ما واقع است قرار دارد و به همین دلیل معمولاً به شکل ماری به خود پیچیده نشان داده می شود. این نیرو باید بیدار شود و از طریق کانال انرژی در چاکراها بالا برود و هنگامی که به بالاترین چاکرا می رسد انسان بالاترین سطح شادی روحی را تجربه می کند. تا اینجا این بخش مربوط به کندالینی است. ولی مهم این است که بدانیم که تا چه حد وضعیت چاکراها روی بدن و حال احساسی ما تأثیر می‌گذارد. یعنی روی اندام‌ها، روی احساسات و روان و شخصیت ما. این واضح است که هرچه انرژی بیشتری در ما جریان داشته باشد، ما خود را سرزنده‌تر و پویاتر احساس می‌کنیم. اما اگر بخشی از بدن ما به اندازه کافی با انرژی مورد نیاز خود تامین نشود که این به دلایل مختلفی میتواند روی دهد. به عنوان مثال این ممکن است ناشی از تجربه‌های ناگوار و تراژیک در گذشته باشد. چنین مواردی میتوانند باعث بسته شدن چاکراها شوند که این چنین بستگی یا بلوک شدنی بر جسم و روان ما اثرات بسیاری میگذارد. حال بعد از اطلاعات اولیه وارد بررسی چاکراها به صورت جداگانه میشویم
تا خصوصیات آنها را یاد بگیریم و در صورت بستگی و مشکل بتوانیم آنها را برطرف کنیم و یا شاید حتی بتوانیم نیروی کندالینی را در شما بیدار کنیم. اولین چاکرا، چاکرای ریشه است. این چاکرا پایه اصلی سیستم چاکرایی را شکل می دهد و اگر شما سیستم چاکرایی را همانند یک درخت فرض کنید، فکر می کنید سلامت ریشه تا چه حد می تواند بر رشد درخت و ساقه و برگ و میوه آن تأثیر بگذارد تا زمانی که رخ بر آسمان بکشد و چاکرای تاج را نیز تغذیه کند. مکان این چاکرا در عمق لگن قرار دارد و شما اگر به حالت ضربدری یا چهارزانو روی زمین بنشینید، پایین ترین بخش لگن که زمین را لمس می کند، چاکرای ریشه در آن قسمت قرار دارد. چاکرای ریشه بدن مادی ما را به دنیای مادی وصل می کند و پایه وجودی ماست. این چاکرا اطمینان این را که ما با هر دو پا روی زمین سفت ایستاده ایم و حالتی از ریشه داشتن و ثبات را در ما ایجاد می کند. این چاکرا برای بقا، برای زندگی زمینی، برای قدرت زندگی و شادابی و اعتماد به نفس ما کار می کند و ما را به انرژی های زمین وصل می کند. این چاکرا را می توان پلی به دنیای مادی دانست و به این دلیل واقعاً ریشه خاکی ماست که امنیت و استحکام را به ما می دهد. و همچنین به عنوان ریشه و پایه، این چاکرا مسئول همه غریزه های ابتدایی ماست، یعنی نیازهای اساسی انسان برای بقا و زندگی. نیاز ما به امنیت، گرما و غذا. همانطور که می دانید، عنصر اصلی چاکرای ریشه خاک است و به حس بویایی ما مرتبط است. چون این چاکرا در دوران نوزادی انسان رشد می کند و در آن زمان حس بویایی قوی ترین حس ماست. این چاکرا ارتباط را با مادر ایجاد می کند. به همین دلیل وظایف چاکرای ریشه از دوران بارداری شروع می شود. یک چاکرای ریشه سالم پیش نیاز اصلی رشد چاکراهای دیگر است. حال چگونه می توانید بفهمید که چاکرای ریشه شما فعال است؟ اگر نیازهای اساسی بقای شما پوشش داده شده اند، زمانی که شما اعتماد به نفس دارید که شما زمینی هستید، به دنیای مادی و به طبیعت متصل هستید، اگر شما احساس می کنید که استحکام دارید، امنیت و قدرت داخلی را از خود بازتاب می دهید، می توان گفت که این چاکرا به خوبی فعال است. افرادی که چاکرای ریشه سالمی دارند، همچنین دارای استقامت و پایداری بالایی هستند و ارتباط بسیار خوبی با زندگی مادی خود مانند پول، حرفه و قدرت دارند. ولی چه اتفاقی می افتد اگر چاکرای ریشه شما مسدود شود و چگونه می توانید چنین حالتی را تشخیص دهید؟ نشانه های چنین بستگی ممکن است حس بیگانگی با طبیعت، ترس های وجودی، ترس از دست دادن و سردرگمی و سرگردانی باشند. از سوی بسته بودن این چاکرا ممکن است منجر به اعتیاد به مصرف شود، مانند تماشای دائم خبرها و گذراندن وقت زیاد از روز خود در رسانه ها. این ممکن است به معنای این باشد که شما در حالت بقا زندگی می کنید، چیزی که انرژی زندگی را از شما می دزدد. همچنین شاید شما دشواری در شناخت نیازهای بدنی خود داشته باشید و شاید کمتر به فعالیت‌های بدنی علاقه‌مند باشید و یا تغذیه نامناسبی داشته باشید. در چنین مواردی با برقراری تغییر در این موضوعات می توانید چاکرای ریشه خود را دوباره فعال کنید و از روش‌های خوبی که در این مورد بسیار کمک می کنند ایجاد ارتباط با طبیعت است. به عنوان مثال، بر روی زمین بدون کفش قدم زدن، لمس آب و یا تن به آب زدن یا دست کشیدن و نوازش درختان، بازی و مهرورزی با حیوانات خانگی خود، شما می توانید نیروی جاذبه زمین را با پریدن احساس کنید. البته
نه طوری که به خود صدمه بزنید. از آنجایی که چاکرای ریشه ما را با انرژی دنیای مادی پیوند می‌زند، ایجاد ارتباطی بین بدن با محیط اطراف بسیار مهم است. و ناگفته نماند که همه موارد گفته شده ارتعاشات شما را نیز بسیار افزایش می‌دهند و حسی از شادی و رضایت را در شما زنده می‌کنند. یکی از راهکارها برای برقراری ارتباط بدن با محیط اطراف خود تنفس عمیق و دم و بازدم آگاهانه است و یا حس کردن بدن و ارتباط با آن در هنگام انجام فعالیت‌های ورزشی است. از آنجایی که چاکرای ریشه نشان دهنده نیازهای اساسی جسمانی ماست، بهتر است که تمرکز خود را بر روی برآورده کردن این نیازها قرار بدهید. و همچنین در تغذیه خود نیز دقت کنید. هر بدنی نیازی متفاوت دارد. پس مطمئن شوید که بدن خود را با غذایی که مناسب شماست تغذیه می کنید. روش‌های دیگری هم برای باز کردن چاکرای ریشه وجود دارند. مانند مدیتیشن چاکرا که می تواند در این مورد به شما کمک زیادی کند. که در این مورد می توانید از مدیتیشن تبرک مناطق انرژی در این کانال که برای انرژی بخشی و گشودن هر 7 چاکرا ساخته شده و لینک آن را در بالا و در توضیحات ویدیو می‌بینید استفاده کنید. همچنین برخی از فرکانس‌های خاص می‌توانند چاکرای ریشه شما را باز کنند. حال می‌رسیم به دومین چاکرا. دومین چاکرا، چاکرای ساکرال یا خاجی است که بر روی استخوان لگن و کمی بالاتر از ارگان تناسلی و حتی کمی روی آن قرار دارد. این چاکرا نارنجی رنگ و نماد آن آب است. این چاکرا برای خلاقیت و لذت و اشتیاق در زندگی مهم است. مسئولیت آن تجربه‌های حسی در زندگی است. و به همین دلیل احساسات که در حوزه مسئولیت این چاکرا هستند، نقش مهمی در کارکرد آن دارند. زیرا آنها به ما اجازه می‌دهند تا تجربیات خود را در زندگی نه تنها درک بلکه احساس کنیم و از آنجایی که احساسات ما تجربه‌های ما را با جهان و زندگی به چیزی حسی، تأثیرگذار و مادی تبدیل می‌کنند، به همین دلیل آب نماد چاکرای ساکرال است و به همین دلیل می‌توان آن را به معنای انرژی زندگی نیز دانست. چاکرای ساکرال تأثیر زیادی بر ما در دوران کودکی، یعنی بین سنین 3 تا 5 سالگی و سپس دوباره در سالهای نوجوانی دارد. دقیقاً در مهمترین دوره‌هایی که ما می‌خواهیم جهان را با حواسمان کشف و لمس کنیم، تجربه کنیم و درک کنیم. و همچنین این چاکرا مسئول تمایلات جنسی و انرژی خلاقیت در انسان است. این دو انرژی، یعنی انرژی جنسی و خلاقیت، هر دو بسیار قوی و قابل تبدیل به یکدیگر هستند، چون هر دو زندگی می‌بخشند و خلق می‌کنند. به همین دلیل می‌توانید از این انرژی خلاقانه نه تنها برای خواسته‌های جنسی خود استفاده کنید، بلکه آن را برای خلق چیزی تغییر دهید و یا برای خلق کاری هنری، سرگرمی و زیبایی‌های مورد نیاز در جهان استفاده کنید. زمانی که چاکرای ساکرال یا خاجی شما باز است، علاقه به زندگی و انرژی خلاقانه در شما بسیار بالاست و احساسات خود و نیازهای بدنی خود را بدون شرم زندگی می کنید. حال اینکه چگونه متوجه می شوید که چاکرای ساکرال شما بسته است، در صورتی که نمی توانید با احساسات خود کنار بیایید و آنها را بپذیرید، اگر آنها را سخت کنترل می کنید، اگر از نیازهای جنسی خود می ترسید که دلیل این امر می تواند تجربه‌های منفی و دردناکی باشد که در دوران کودکی، یعنی زمانی که خواسته ایم شادی زندگی را از خود بازتاب دهیم، برای ما روی داده‌اند. و البته ناگفته پیداست که در بخش بزرگی از زندگی ما قوانین و قواعدی وجود دارند که بخش مهمی از وجود خاکی ما را با برچسب‌هایی مانند نجس و یا خجالت‌آور برای ما معنا کردند، بدون توجه به این که با چنین تصویری از خود این درخت عظیم از همان ابتدا
به ضعف و آفت مبتلا خواهد شد. این می تواند منجر به بستگی این چاکرا و احساس عدم نزدیکی به خود و علاقمندی به بدنی که نیازهای خود را دارد. نیازی که انسان از عنوان آن شرم دارد بیانجامد. اگر شما اغلب احساس شرم و گناه می کنید و یا برعکس وابسته به این هستید که احساسات خاصی را در خود ایجاد کنید، این امر می تواند منجر به ایجاد اعتیاد شدیدی در انسان شود. ممکن است شما دچار احساسات جنسی قوی باشید و نتوانید آن را کنترل کنید. بستگی این چاکرا می تواند منجر به عدم تمرکز شما شود. شما را به سرعت به حواس پرتی بکشاند و یا باعث افسردگی شما شود. حال اینکه چگونه می توانید این چاکرا را در صورت بسته بودن دوباره فعال کنید؟ یکی از بهترین راه‌ها استفاده از حواس و احساسات خود است. چون حس‌های ما واسطه‌ای هستند که ما با آن واقعیت را تجربه می‌کنیم. به عنوان مثال، زمانی که چیزی می‌خورید یا می‌نوشید، از آن لذت ببرید. از حس‌های خود استفاده کنید، از حس بویایی خود برای لذت از بوی خوش آن و با حس چشایی خود آن را مزمزه کنید و یا با شنیدن یک موسیقی زیبا حس شنوایی خود را نوازش کنید. به حس‌های خود وصل شوید و آنها را بشناسید، زیرا که این امر باعث می شود که لحظات خود را عمیق‌تر احساس کنید. همچنین لمس و صمیمیت و رابطه با کسی که مورد علاقه و اعتماد شماست می تواند به شما کمک کند تا این چاکرا را باز کنید. حال زمانی که به موضوع احساسات می رسیم، بسیار بیش از این است که احساسات خود را فقط بپذیریم. همانطور که عنصر آب توصیف می کند، باید احساسات خود را به راحتی به جریان درآوریم. آنچه که ما معمولاً انجام می دهیم این است که زمانی که احساس ناخوشایندی را تجربه می کنیم، سعی می کنیم آن را فرو دهیم و ندیده بگیریم و حواس خود را از آن پرت می کنیم. اما این مهم است که بدانیم این متعلق به دنیا و روند عادی زندگی ماست. ما باید یاد بگیریم که به احساسات خود اجازه حرکت بدهیم، آنها را بپذیریم به جای آنکه انکار کنیم، تا آنها نیز جریان بگیرند و خارج شوند به جای آنکه در درون ما زندانی شوند. و این یعنی قبول و پذیرش خود و احساسات خود تا یک چاکرای ساکرال سالم داشته باشیم. همچنین خوب است که درباره احساسات خود حرف بزنیم. اگر نمی‌خواهید این کار را بکنید، می توانید آنها را یادداشت کنید. نوشتن و یادداشت کردن احساسات و افکار ما به ما کمک بسیاری می کنند و اینکه گاهی به خود اجازه گریه کردن بدهیم، چون احساسات ما عواطف را در ما ایجاد می کنند و هر احساسی می خواهد به شما چیزی بگوید. از روش‌های دیگر برای گشودن این چاکرا می توان از مدیتیشن نام برد و تمرینات خاص بدنی که مفاصل لگن را تمرین می دهند یا باز می کنند. همچنین انجام یوگا و استفاده از فرکانس‌های خاص برای گشودن این چاکرا هستند. من برای اینکه این ویدیو طولانی تر نشود، پایین در توضیحات ویدیو علائم دیگری از موانع چاکراهای مختلف را قرار دادم تا بهتر بفهمید که آیا چاکرای شما مسدود است یا خیر. و حالا به چاکرای سوم یعنی چاکرای خورشیدی میرسیم. این چاکرا به پهنای چند بند انگشت بالاتر از ناف قرار دارد. همان جایی که شبکه خورشیدی آناتومیک قرار دارد که شبکه‌ای از فیبرهای عصبی است. البته این چاکرا به نام مانیپورا هم شناخته می شود که به معنی جواهر نورانی است. این چاکرا با رنگ زرد طلایی خود و با عنصر آتش مرتبط است. حوزه مسئولیت چاکرای خورشیدی رشد شخصیت، جستجوی حقیقت، هویت درونی و اعتماد به نفس است. همچنین در رابطه با عمل و رفتار است و روح ما می توان گفت از طریق این چاکرا خود را بیان می کند. این چاکرا همچنین با مفهوم تجلی و مانیفست به عبارت دیگر با قانون جذب در ارتباط مستقیم است. زیرا هنگامی که شخصیت ما رشد کرده و تثبیت شده و زمانی که ما می دانیم که چه می خواهیم، به طور طبیعی با آن چیزی که ارسال می کنیم همگام و هم فرکانس می شویم. همان چیزی که ما به عنوان اطلاعات ارسال می کنیم
و با شخصیت ما هماهنگ است خلق و ظاهر می‌کنیم. حال اگر نگاهی دوباره به چاکراهای پایین‌تر بیاندازیم، ریشه را که پایه چاکراهای دیگر است و برای امنیت و نیازهای اولیه ما کار می‌کند می‌بینیم. اگر این نیازها در مدار و پوشش انرژی لازم قرار بگیرند، کمی بالاتر به چاکرای خاجی یا ساکرال مرتبط می شود و اینجا بیشتر با احساسات خود ارتباط برقرار می کنیم و در قدمی بالاتر در چاکرای خورشیدی روح ما می تواند خود را بیشتر در ما نشان دهد. این ما را وارد بازی در عمل می کند و اراده ما را تقویت می کند. این چاکرا همچنین بنای پردازش آگاهانه و یا ناخودآگاه تجربیات را در ما شکل می دهد. زیرا پردازش تجربیات متفاوتی که ما در زندگی خود داریم در مجموع هویت ما را شکل می دهند. این چاکرا برای دریافت و احساسات درونی و غریزی ما نیز بسیار مهم است. حسی که ممکن است پیش از اتفاقات و یا انجام کاری در خود احساس کنیم. زیرا این چاکرا ضمیر ناخودآگاه ما را نیز پردازش می کند و همچنین می داند که ما در درون و در ناخودآگاه خود چگونه فکر و احساس می کنیم. در میان وظایف چاکرای خورشیدی می توان به داشتن شخصیت قوی، اعتماد به نفس، اطمینان به خود، حس دریافت درونی بهتر و ناخودآگاه و انرژی زندگی بیشتر و پیگیری ایده های خود اشاره کرد. شکلگیری این چاکرا در دوران کودکی و نوجوانی است. به عبارت دیگر بین 5 تا 12 سالهای عمر انسان. برای اینکه در این دوره پایه‌های اصلی فرایند تفکر و خودشناسی در انسان ایجاد می شود، افرادی که چاکرای خورشیدی آنها فعال است به عنوان کنندگان و سازندگان نامیده می شوند. آنها از خویشتن‌داری بالا و هدفمندی برخوردارند و اراده‌ای قوی دارند. ولی در صورتی که چاکراهای پایین‌تر ما، یعنی چاکرای ریشه و چاکرای خاجی فعال باشند، ولی چاکرای خورشیدی ما بسته و غیر فعال باشد، ما اراده آزاد بسیار کمی را در خود حس می‌کنیم یا اینکه اصولاً فاقد اراده آزاد هستیم. حال یک چاکرای خورشیدی بسته یا غیر فعال را می‌توان با این نشانه‌ها شناخت. اگر متوجه می‌شوید که شخصیتی رشد نکرده هستید یا اگر احساس سرگردانی می‌کنید و خود را نمی‌شناسید یا اگر زندگی خود را بیشتر تحت کنترل و نظرات دیگران و یا رسانه‌ها می‌گذرانید به جای اینکه آگاهانه زندگی کنید، اگر به قول ما ایرانی‌ها بسیار دهنبین هستید، اگر برای یافتن راه درست زندگی خود اغلب مشکل پیدا می‌کنید یا اگر هیچ انگیزه‌ای برای ادامه در خود نمی‌بینید و اگر نمی‌توانید به خودتان اعتماد کنید، به احتمال بالا چاکرای خورشیدی شما به کمک نیاز دارد. بهترین راه برای بازگشایی چاکرای شبکه خورشیدی شما این است که موضوعاتی را پیدا کنید که مورد علاقه شما هستند و شما می توانید ساعتها درباره آنها حرف بزنید و یا فعالیت‌هایی را که بسیار دوست دارید و می توانید روزانه انجام دهید و به شما انرژی می دهند پیدا کنید و انجام دهید. شما باید کارهایی را انجام دهید که احساس خوبی به شما می دهند. زندگی خود را با فعالیت‌هایی پر کنید که به شما انرژی می دهند و پیگیر علایق خود شوید. به جای اینکه به خاطر نظر محیط یا دیگران خواسته‌ها و علایق خود را زیر پا بگذارید، این مهم است که برای خود و آنچه برای شما خوب است زندگی کنید. آیا تا به حال از خود نپرسیده اید که چرا در اینجا هستید و زندگی می کنید؟ چرا میان همه علاقمندی‌ها شما این علایق را دارید؟ و چرا باید به دنبال علایق و ترجیحات خود باشید و چیزهایی که به شما شادی و نیروی زندگی می دهند؟ هیچ کدام از اینها بی دلیل به شما داده نشده‌اند. پس چرا نباید به طور جدی پیگیر علاقمندی‌های خود باشید؟ آنها نه تنها می توانند شبکه خورشیدی شما را باز کنند، بلکه پایه‌ای برای باز شدن چاکراهای بالاتر شما نیز خواهند بود. امیدوارم که توانسته باشید از اطلاعات مهم این ویدیو استفاده کنید و ویدیو را دوست داشتید. و البته من خوشحال می شوم
که با لایک خود از کار من و این کانال حمایت کنید. پس تا بخش بعدی این ویدیو و دیداری دیگر، آرزوی لحظاتی شاد و زیبا را برای شما دارم.